به عشق داغ لاله های 40 سال جنگ، به عشق اتحاد زیر پرچم سرنگ، به عشق لور، به عشق ترک، لار، فارس و کرد، بلوچ، گیلک و عرب، کوچیک و بزرگ، به عشق خونمون که اسمش ایرانه، که دشمنش از شکوهش بیزاره. یه دنیا عکس حذف خونه رو بغل زده، ولی دلای اهل خونه بیداره. به عشق حفظ خونواده جنگیدن، برای عشق واقعی تا پر کشیدن. دور مرز تل لحظه جنگ باشه و به عشق خندیدن و نترسیدن. به عشق اون که همه جاب که خواهر منه، اونی که خستست اما باز دل نمیکنه. بخون به عشق قلب داغدار این وطن، به عشق بوی خون و خاک و راه این وطن. به عشق انسان و فهم آزادی، به عشق ساختن، به عشق آبادی، برای حق که اسم رمز این خون است. به عشق زن زندگی آگاه